بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین و الثالثه الخوف من الله عز ذکره. خوف از بندگان خدا ممنوع، خوف از خدا لازمه. در خطاب پیغمبر اکرم و تخشى الناس والله احق ان تخشاه، خشیت از پروردگار و خوف از پروردگار این یک چیز لازمی است. این خوف از قبیل خوف از قاضی عادل است، نه خوف از ظالم. یه وقت انسان از کسی میترسد چون میدانه که او آدم متعرضی است، متجاوزی است، بد اخلاقی است. انسان از اون ملاحظه میکنه، میترسه. یه وقت انسان از یک انسان آگاه، عادل، قاطعی میترسه. ضعف‌های خودش رو میدانه و از اینکه بر اساس این ضعف‌ها با او معامله بشود خائفه. خوف از خدای متعال از این قبیله. خوف از عالم قادر عادل، از عدل او میترسیم. لذا در دعای شریف ابی حمزه و عدلک مهلکی، عدالت توست که پدر من رو ممکنه در بیاره، برای من مشکل درست بکنه. عدالت توست. لذا عاملنا به فضلک ولا تعاملنا به عدلک. پس بنابراین خوف از خدای متعال یک امر لازمی است و این مسئولیت بخش است. مسئولیت بخشه که انسان از خدای متعال خائف باشد. این رو موجب می شود که انسان مراقب حرکات خود، مراقب کلمات خود باشه. نقطه مقابلش غفلت است، ایمنی بی مورد است که اعتماد بی مورد به خدای متعال. اعتماد کردن بی مورد یعنی انسان در حالی که عمل صالحی ندارد خاطرش جمع باشه. یه وقتی یه مصاحبه ای رو در یکی از کشورها در آمریکا با یک جماعتی از مردم کرده بودن، توی مجلات خودشون منتشر کرده بودن. سوال میکنه اون سوال کننده که شما به نظرتون اهل بهشتید یا نه؟ 80% مردم میگن بله ما اهل بهشتیم. یعنی خودشون رو اهل بهشت میدونن. این اعتماد به خدای متعال بدون اینکه انسان استحقاق این رو داشته باشه که از ثواب الهی برخوردار بشه. ویل لمن اغتر بک، اون فقره شریفه دعا اینه. و شقاء الاشقا لمن اغتر بک ما اکثر تردده فی عقابک، در دعای ضعیفه سجادی است. این بدترین شقاوت این است که انسان اقترار بالله پیدا کنه. اقترار بالله یعنی همین. پس الخوف من الله عز ذکره که انک تراه، مثل این که داری میبینی خدا رو، جلو به چشم توست. اینجور خوفی رو داشته باش.